یک نمودارایی هست، اینا آمار افسردگی و اضطراب رو نشون میده در جوامع مختلف. دوروبر سال 2012 این نمودارا یک رشد، یک جهش بزرگ داره، هم بزرگه هم ناگهانیه. در آمریکا هست، در بریتانیا هست، در کانادا هم هست، در پسرا هست، در دخترا هم هست، ولی در دخترا خیلی بیشتره. این خیلی اتفاق عجیبیه و شایسته توجه خیلی خیلی زیاد. یه گروهی از محققین از جمله آقای جاناتان هایت دارن این فرضیه رو بررسی میکنن که سوشال میدیا نقشش در این چیه. فرضیه اینه که نقش مهم و مؤثری داره در این اتفاق خطرناک. جاناتان هایت میگه که شوخی نیست، این یه همچین رشدی تو نمودار خودکشی، تو نمودار آسیب‌های روانی خیلی رشد بزرگه، خیلی باید حواسمون بهش باشه. و اگه این فرضیه ما درست باشه که به نظر میرسه درسته، اینستاگرام به نظر میرسه حتی رو دخترهایی که خیلی ازش استفاده نمیکنن هم اثر خیلی بدی داره. مشکل خیلی بزرگه، مشکلی هم نیست که حل بشه. یعنی اینطوری نیست که مثلا بگی که حالا اگه این کارو بکنه اون کارو بکنه درست میشه. خود هایت میگه هر جایی باشه که نوجوانا بتونن عکس از خودشون بذارن که بقیه آشنا و غریبه بیان نظر بدن، رتبه بندیش کنن و اینا، این احتمالش خیلی زیاده که آسیب بزنه به اون نوجوانا. میگه من آرزومه که میتونستم دخترمو توی دنیای بزرگ کنم که اصلا همچی پلتفرمی توش وجود نداشته باشه. اینقدر اینستاگرام چیز خطرناکیه. فیسبوک چی میگه؟ فیسبوک مالک اینستاگرام میگه که ما اومدیم یه سری تحقیق کردیم، دیدیم که نه اینطوری نیست. اینم تحقیقاتمونه، اینم نتایجشه، بیایید صحبت کنیم. تحقیقات نشون میده که آره اسکرین تایم رو، میزان استفاده از اینترنت رو با افسردگی مثلا کنار هم گذاشتن. یه مطالعاتی رو گزارش میکنن، تحقیق کردن، یه تعداد محدودی از نمونه ها رو بررسی کردن، نوجوانا رو بررسی کردن، چند هزار نفر اگه اشتباه نکنم، و به این نتیجه رسیدن که از این خبران نیست. من گیر خودم با این گزارش‌ها و مطالعاتی که خود فیسبوک مثلا پشتشه اینه که همش یاد اون تحقیقات دانشگاهی و علمی میافتم که پولهای چاق و چرب صنعت دخانیات پشتش بود تو قرن 20 و الان اونا گندش در اومده که تحقیقات جهتدار بوده و با هدف رشد و حفظ بازار سیگار بوده. تحقیقاتی که نشون میداده که سیگار خوبه یا چیزهای دیگری که در رقیب سیگار شناخته میشدن خوب نیست و سیگار این ضرر رو نداره و چی و چی و چی. بعدن یعنی الان میدونیم که شرکت‌های دخانیات پول میدادن برای اون تحقیقات. هایت به جز این 2 تا اشکال دیگه هم میگیره. یکی میگه که آقا اصلا فیسبوک و اینستاگرام لازم نیست مطالعه موردی بکنن، برن چند هزار تا نمونه رو بررسی کنن. فیسبوکی که این همه از ما اطلاعات داره خیلی بعیده که نتونه دقیق بگه که کدوم کاربرش بعد از چقدر استفاده، بعد از کدوم روز مودش چقدر رفته بالا، چقدر اومده پایین، چه حالی داشته. همه اون دیتا رو داره، بیاد اون دیتا رو آزاد کنه برای تحقیقات. بعدش هم همین تحقیقاتی که کرده و ازش صحبت میکنه هم ضعیفه، هم بدفهمی داره. یعنی مفاهیم توش سرراست اصلا تعریف نشدن یا دقیقاً اون مفاهیمی نیستن که ما داریم درباره‌شون صحبت میکنیم. یعنی چی؟ میگه مثلا فیسبوک اومده میگه که ما در تحقیقات دیدیم که افزایش اسکرین تایم مثلا چه اثری داشته روی افسردگی یا نداشته. میگه ما درباره اسکرین تایم صحبت نمی‌کنیم. هایت میگه اسکرین تایم زوم هم توش هست، مثلا فیس تایم هم می‌کنی با دوستت توش هست، ماینکرافت هم بازی می‌کنی توش هست، نتفلیکس هم توش هست. ما داریم درباره اینستاگرام صحبت می‌کنیم، درباره این سوشال میدیا، این شبکه اجتماعی که این کارو می‌کنه صحبت می‌کنیم. اثر شبکه اجتماعی اینطوری رو روی مشخصا دخترای نوجوان داریم حرف می‌زنیم. یعنی چی؟ یعنی اون تحقیقاتی که اونا کردن و دارن بر اساسش میگن که نه مشکلی نیست یا همه چی تحت کنترله، اونا واقعا مسئله رو اینجا حل نمیکنه. یک مثال جالب میزنم. میگم ما یه صحنه جرم داریم، یه جنازه هم رو زمینه و باید بریم بررسی کنیم ببینیم چی به چیه. منتها صحنه جرم تو حیات فیسبوکه و نمیذاره کاراگاه‌ها برن تحقیقات کنن. اون باید آزاد بشه. فیسبوک راه حل داره. میگه ما راه حل داریم روش کار میکنیم. هایت میگه من با زاکربرگ خودم صحبت کردم، گفته داریم روش کار میکنیم، ولی من میدونم دارن رو چی کار میکنن. اولا تلاش میکنن که ادامه بدن به کشیدن بچه‌ها به اینستاگرام. بعدش هم دارن روی یه نسخه اینستاگرام برای کودکان کار میکنن. اینستاگرام فور کیدز. این بده. میگه جاناتان هایت که ما اون اول که سوشال میدیا اومد، شبکه‌های اجتماعی اومدن، نمیدونستیم
نمیتونستیم مطمئن باشیم که اینا خوبن یا بدن. گفتیم شاید این اصلا بیاد و باعث بشه بچه‌ها بیشتر با هم ارتباط داشته باشن، سوشال تر بشن. نمیدونستیم. الان ولی داده داریم، این تجربه چند سالو داریم میبینیم که چقدر بچه‌ها نگرانن، چقدر وقت میذارن، فکر میکنن به یه سلفی که میخوان بگیرن، چطوری بگیرن، چطوری ادیت کنن، کی بذارن. حالا گذاشتیم کی چی گفت، کی چی نگفت. این نوجوانی اینها رو نابود میکنه. در ابعادی بی سابقه نمودارهای افسردگی بچه‌ها یه طوری از 2012 صاف میره بالا که واقعا هر کی ببینه باید نگران بشه. تقریبا همیشه نمودارهای دخترها خیلی نگران کننده تر از نمودارهای پسراست. یه گوگل داکی هست، یه داکیومنتی توی گوگل آزاده، همه میتونن ببینن، باز در اختیار همه، میتونید ببینیدش، لینکش همین پایین هست. همه مقاله هایی رو که درباره این موضوع منتشر داره میشه دارن اونجا جمع میکنن. اینا مطالعه های جدی هستن. بزرگترین بحران روانی تاریخ معاصره، حداقل در این 3 کشور، آمریکا، کانادا، بریتانیا. خیلی بعیده که جاهای دیگه خیلی متفاوت از این باشه تجربه، در حالی که دنیا امن‌تر از همیشه شده. زندگی حداقل تو این 3 کشور برای بیشتر آدما خیلی بهتر شده. تو این دنیایی که ما با سوشال میدیا از 2012 رفتیم توش، یهو همه چی خیلی نگران کننده است. و البته که سوال اینجا میشه که چه کار میشه کرد؟ یک راه روش چینیه، بستن، کلا ممنوع کردنش، که البته تجربه نشون داده که واقعا هیچ وقت روش موفقی نیست. بچه‌ها حداقل راه دور زدنش رو خیلی زود پیدا خواهند کرد. محدودیت و ممنوعیتی اگر میخواد اعمال بشه باید از طرف خود این پلتفرم ها باشه و جدی هم باشه، چون نکته اینه که این اپا واقعا برای بچه‌ها ساخته نشده، مناسب بچه حداقل هایت میگه زیر 16 سال نیست، مخصوصا برای دخترها که انگار خیلی حساس‌تر هم هستن نسبت به اینکه بقیه دخترها چی کار دارن میکنن. این توی پسرها به نظر میرسه کمتره. یعنی محدودیت سنی قطعاً باید یک مرحله از این اصلاح باشه و اگه فکری به حالش نکنیم این خیلی بدترش میکنه. این مشکلاتی که داریم تجربه میکنیم گنده‌تر میشن، آسیب‌هاشون بزرگتر میشن. اینکه هر بار اینستاگرام رو باز میکنی احساس میکنی که به بقیه داره بیشتر از تو خوش میگذره. ما میدونیم که این اتفاقی نیست. اینکه هر بار عکسای مهمونی رو توش میبینی فکر میکنی مثلا من چقدر لوزرم که اونجا نبودم وقتی اینا این همه داشتن حال میکردن، این اتفاقی نیست. از کجا میگم اتفاقی نیست؟ به خاطر اینکه ما داستان اینستاگرامو میدونیم، داستان اینستاگرامو خوندیم، توی پادکست بی پلاس قصهشو تعریف کردیم. این اپ اصلا ساخته شد که همین حس رو درست کنه. فکرای شیطانی پشتش نبودن، با ذهنیت خوب، با انگیزه خوب، ولی ساخته شد. اون جوان، اون سیستروم و اون همکارش که داشتن میساختنش با این دید، با این ایده ساختنش که واقعیت رو قشنگتر، فانتر و جالبتر از اونی که هست نشون بدن. اپیزود بدون فیلتر بی پلاس رو بشنوید، داستان اینستاگرام دیگه. از اول اصلا دنبال ساختن همچین چیزی بودن، نه واقعا برای اینکه آدمای بدی بودن، نمیدونستن که این چقدر میتونه خطرناک باشه، هم در ایجاد نارضایتی از زندگی، هم در فومو، ترس از جا موندن، fear of missing out. همه رفتن من موندم، همه داره بهشون خوش میگذره، من اینجا نشستم واسه خودم. هم مسئله حالا اعتیاد به دوپامین و اون سیکلی که ایجاد میکنه که حالا توی اپیزود ذهن حواس جمع دربارش صحبت کردیم. این خیلی موضوع مهمیه و به نظر من همه باید دربارش بدونیم و آگاه باشیم. شاید واقعا موضوع یوتیوبی نباشه، ولی من دوست دارم این حرفو بزنم و دوست دارم که مؤثر هم بزنمش، یعنی امیدوارم تونسته باشم. از اون چیزایی که باید همراه با آخرین یافته‌های دنیا باهاش حرکت کنیم، چون همه چی داره همین الان اتفاق میفته. اگه بخوایم صبر کنیم تا چند سال دیگه تکلیف ماجرا مشخص بشه، ممکنه آسیبی که به ما و به زندگیمون بخوره دیگه واقعا بیرون اومدن ازش راحت نباشه. خیلی دنیای سختیه، خیلی فکر کردن لازم داره. این کار راحتی هم نیست. اینطوری نیست که اگه شکست خوردیم خواستیم بذاریم کنار، نتونستیم خودمون رو سرزنش کنیم. میلیون ها میلیون دلار داره هزینه میشه برای اینکه ما رو برگردونن اون تو. باهوشترین و درخشانترین ذهن‌های امروز دنیا خیلی هاشون دارن کار میکنن که چطوری ما رو برگردونن اون تو، نگه دارن اون تو، طولانی تر نگه دارن اون تو. عجیب نیست که ما پسش بر نمیاییم، ولی باید بیشتر تمرین کنیم و بیشتر بدونیم. ما توی بلاگ دربارش 2-3 تا پست خوب داریم، این زیر لینکاش هست. لینکای بیشتری هم هست که باز تو همون پستا میشه پیدا کرد. لطفاً ببینید دوستانه و حواستون به خودتون باشه، چون دنیای این سوشال میدیاها واقعاً خیلی خوبی داره ولی خطرهای بزرگی هم داره. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.